گرانی ارزاق و کوچک شدن سفره‌های مردم در شب یلدا. گرونه من نمیخرم. انارم همینطور 8 تومن هست، 6 تومن هست، 10 تومن هست. چطوره وضعیت قیمتاش؟ خیلی خراب. وضع قیمت‌ها خراب است. این سخن اغلب مردم میباشد. بسیاری از آنان سهمشان از ارزاق فقط نگاه حسرت‌آمیز شده است. به گزارش بانک مرکزی، قیمت سبزی‌های تازه در هفته منتهی به دهم آذر ماه افزایشی برابر با 35.2% نسبت به هفته مشابه سال قبل داشته است. در این میان بیشترین رشد قیمت در گروه سبزی‌های تازه از آن پیاز بود. قیمت هر کیلو پیاز در میادین میوه و تره بار 1800 تا 1900 تومان اعلام شده که در سطح شهر این قیمت به 2500 تومان بالغ می شود. به گزارش بانک مرکزی، بهای هر کیلو پیاز نسبت به هفته مشابه سال قبل افزایشی برابر با 79% را نشان می دهد. این در حالی است که پیاز یکی از ساده ترین و در عین حال پرمصرف ترین سبزیجات مورد نیاز مردم است. لوبیا سبز و سیب زمینی نیز افزایش قیمتی برابر با 55.1% و 35.8% را تجربه کردند. بر این اساس قیمت تخم مرغ نیز افزایشی برابر با 29.4% را تجربه کرده است. در حال حاضر هر شانه تخم مرغ قیمتی برابر با 11800 تومان دارد. این قیمت در سطح شهر اندکی بیش از 13000 تومان گزارش شده است. اما قیمت‌ها در سطح بازار نشان می‌دهد که اعلام قیمت‌ها توسط بانک مرکزی بسیار پایین‌تر از واقعیت کف بازار است. مرغ دونه چنده؟ دونه 500 تومان. توی این 10 روز اخیر قیمتاتون خیلی گرون شده. خیلی گرون شده. چقدر گرون شده؟ وحشتناک شده. هر شونش برامون در اومده 14000 تومان که دونه 500 تومان مشتری می‌فروشیم. تخم مرغ نوسان داشته ولی الان امروز دیگه اوج قیمت تقریبا دیگه. دونه 500 تومان، شونه 15000. شونه 15 تومان. بر اساس گزارش بانک مرکزی در 20 آذر قیمت کری پاستوریزه رشد 45.8% را نسبت به هفته مشابه سال قبل شاهد بوده است. میزان رشد قیمت برنج نیز در این دوره زمانی 9.3% برآورد شده است. و باز هم بر اساس اعلام بانک مرکزی در هفته منتهی به 17 آذر ماه متوسط قیمت خرده فروشی لبنیات 5.9%، میوه های تازه 22%، گوشت قرمز 15.5%، گوشت مرغ 5.2%، چای 18.9% و روغن نباتی 2.2% نسبت به هفته مشابه سال گذشته افزایش داشتند. قیمت مرغ امروز کیلو چنده؟ 7300. قیمت گوشت گوساله کیلو چنده؟ گوساله لختش مغزرون 44. شقش کیلو 45 شمانه، رون و دستش هم کیلو 55 شمانه. یک کیلو گوشت گوساله کیلو 48 شمانه، تمیز شده پاک کرد. همه چی دست بده. لبنیات میخوای بگیری گرون شده، گوشت میخوای بگیری که واقعا خیلی گرون شده، مرغ هم همینجوری. نه همه چی، یعنی نمیشه دونه اسپورت که همه چی گرون. ولی به خاطر گرونی ما الان خیلی وقت گوشت نمیگیریم. در حالی که بسیاری از مردم ماهاست گوشت نخوردند و متقابلاً آقازاده ها و پاسداران و کارگزاران رژیم سفره های چرب و نرمی دارند. یک کارگزار رژیم به نام محسن بهرامی، دبیر ستاد به اصطلاح تنظیم بازار، مردم را به تحمل گرانی ها دعوت کرد. به این ترتیب یک بار دیگر چشمانداز